با بادمجون یه غذای مجلسی و تمام عیار درست کن. لذیذترین غذایی میشه که تا حالا خوردی. با اکوکوک همراه باشید. 1 عدد سیب زمینی که حلقه‌ای برش زدید و داخل تابه و روغن بچینید. وقتی یه طرفش سرخ شد برگردونید تا طرف دیگرش هم سرخ بشه. بعد از تابه خارج کنید. 5 عدد بادمجانی که با پوست ورقه‌ای کردید رو داخل تابه و روغن بچینید. برگردونید و اجازه بدید طرف دیگرش هم سرخ بشه. بعد از تابه خارج کنید. یک عدد پیاز نگینی خرد شده رو داخل تابه بریزید. تفت بدید تا سبک بشه. 300 گرم گوشت چرخ کرده اضافه و مخلوط کنید. تفت بدید تا رنگش کمی تغییر کنه. 1 قاشق غذاخوری فلفل دلمه سبز خرد شده، 1 قاشق غذاخوری فلفل دلمه قرمز خرد شده بریزید و تفت بدید. نصف قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری پودر سیر اضافه و مخلوط کنید. دو عدد گوجه فرنگی خرد شده رو اضافه و ترکیب کنید. کمی که تفت خورد از روی حرارت بردارید. 1 پیاله تقریباً به این اندازه لازم دارید. ورقای سرخ شده بادمجان رو به این صورت داخلش بچینید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. وسطش 1 ورق سیب زمینی بذارید. از مواد گوشتی که درست کردید بریزید. یکم فشردش کنید. دوباره سیب زمینی بذارید. حالا انتهای بادمجان ها رو مثل فیلم روی هم بیارید. پیاله رو داخل ظرف مناسب فر برگردونید. همه رو به همین صورت درست کنید. برای اینکه سیب زمینیش بیشتر بشه میتونید بعد از پیچیدن بادمجان 2 تا سیب زمینی روش بذارید و برگردونید. در آخر توی ظرف چند تکه فلفل دلمه‌ای و چند اسلایس گوجه فرنگی بذارید. برای درست کردن سس بشامل 1 قاشق غذاخوری کره رو روی حرارت ببرید تا ذوب بشه. 2 قاشق غذاخوری آرد سفید اضافه کنید و تفت بدید. یک و نیم لیوان شیر بریزید. 1 دست کنید. مدام هم بزنید تا غلیظ بشه. نصف قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه و 1 دست کنید.
غلظتش به این حد که رسید کافیه و سسمون آماده است. از سسی که درست کردید روشون بریزید. کمی هم داخل ظرف بریزید و در نهایت یه پیمانه پنیر پیتزا رو روی همه‌شون بریزید. سی دقیقه داخل فرن با دمای 180 درجه بذارید. با جعفری هم تزیین کنید. این غذای لذیذ و خوشمزه ارزش امتحان کردن داره. برای مهمونی یا کنار خانواده خیلی میچسبه. حتما درستش کنید. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.